تو این ویدیو بچه‌ها میخوام بهتون آموزش این دسته سه‌بعدی متحرک رو بدم. این ویدیو جامعه که هر وقت خواستیم واسه گیفمون دسته سه‌بعدی متحرک ببافیم بیایم ویدیو رو ببینیم و یک ویدیو جامع و مرجع باشه. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این دسته احتیاج داریم به مهره پلاستیکی. من از مهره پلاستیکی سایز 10 استفاده کردم. همچنین از نخ ماهیگیری من از شماره 7 استفاده کردم و 2 عدد حلقه بازشو. برای شروع بافت احتیاج داریم به تقریباً 2 متر نخ ماهیگیری. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین به این صورت و با سر دیگه نخ ببافین. به صورت مخالف واردش کنین، دو انتهای نخ رو همسر کنین و بعد بکشین. به این صورت اولین خونتون هم تشکیل شد. اینجا واسه ادامه 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی رو بگیرین توی دستتون و حالا سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش کنین و ببافین، همسر کنین و بکشین. به این شکل دومی خونه تشکیل شد که یه خونه 4 تایی هست. واسه ادامه بچه‌ها ببینین الان یه سر نخ داریم به سمت بافت، یه سر نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. این پایینیه به سمت بافت، بالای خارج بافت. پایینیه رو بچه‌ها از این مهره کناریش رد کنین. دو تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین. اینم از سومین خونه. میرسیم به خونه 4م. خونه 4م نخ پایین رو دوباره از مهره کناریش رد میکنین و با 2 تا دونه مهره میبافین. میندازین اینجا داخل نخ بالا و میبافین. و محکم بکشین. به این شکل میرسیم به خونه آخر، خونه 5. نخ پایین رو بچه‌ها علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد کنین. در مجموع از 2 تا دونه مهره. به این صورت یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. محکم بکشین. بچه به این شکل اولین مکعبمون تشکیل شد. حالا باید شروع کنیم به مکعب دوم. بچه روتین این مکعب دوم رو دقت کنین چون قراره هی تکرار کنین و بافتتون رو ادامه بدین. واسه شروع مکعب دوم و خونه اولش 3 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. محکم بکشین. اینم از اولین خونه از مکعب دومتون. واسه بافت خونه بعد و خونه دوم نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین، بکشین به این شکل. 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ اینجا، نخ بالا، و ببافین. محکم بکشین. اینم از خونه دوم. خونه سومم هم با این روتین میبافم. نخ پایین رو از مهره کنارش رد میکنم. بچه ها دارین هی میبافین، یعنی مثلا این خونه دوم بود یه چرخ بر بزنین این شکلی. دو تا مهره، نخ بالا و بافت.
به این صورت سومین خونه میرسیم به خونه چهارم، خونه آخر. نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. در مجموع از 2 تا دونه مهره به این شکل و حالا با یه دونه مهره میبافیم. میندازیم داخل یه سرنخمون، فرقی نداره کدومو، محکم میکشیم. اینم از مکعب دوممون. بچه حالا روتین این مکعب رو شروعش خونه‌های وسط و خونه پایین رو همین رو هی تکرار کنین. مکعب روی مکعب بافین. هر جام نختون کوتاه شد از ویدیو فلسفه اضافه کردن نخ کمک بگیرین و ادامه بدین. من میرم جایی که واسه مناسب بود، خونه آخر میام که بهتون بگم که چیکار کنین. خیلی خب بچه‌ها ببینین من مکعب روی هم دیگه بافتم. اینجا 11 تا مکعب روی هم دیگه بافتم. من این واسم این اندازه اوکیه. شما هر چقدر که میخواین ادامه بدین. حالا دوباره تقریبا یه متر نخ جدا کنین و این دو سر رو میبینین، دو سر این ستون مرواریدیمون رو. خب این 4 تا مهره رو میبینین بچه‌ها. نگاه کنین از این گوشه. خب این نخ اینجا رو میبینین، از زیر این رد کنین و بعد این رو مستقیم بیارین اینجا و بعد ببرینش داخل، از این نخ اینجا رد کنین. ببینید بذارین رد کنم. خیلی خوب. بعد حالا همین رو ببرین زیر اینجا داخل این مهره، داخل این خونه و یه همچین حالتیه. میبینی؟ یه همچین حالتی. و حالا اینجا بچه ها 4 تا دونه مهره بردارین. 2 تاش رو داخل این سرنخ بندازین، 2 تاش رو داخل اون سرنخ به این شکل. حالا یکی از این مهره ها رو بیارین سرنختون و بافت گرهی بزنین، یعنی همین نخ رو که داخلش مهره هست برگردونین داخل مهره. یه همچین گره طوری به وجود میاد. سر دیگه نخ رو از زیرش رد کنین، دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین و محکم بکشین و حالا دو سرنخ رو بکشین. بچه اینجا یه گرهی به وجود میاد، میبینین؟ این سرنخ رو بگیرم و یک جوری این گره رو وارد مهرهاتون کنین. میبینین؟ به این شکل. حالا بچه ها اینجا این دو سرنخ رو بیاین بین بافتتون رد کنین تا این قسمت باز نشه و محکم بشه. ببینین این سرنخ رو اول رد کنین بین کل مهره ها، همینجوری رد کنین. اون سرنخ رو بگیرین که گره نیاد بیرون. حالا فکر کنم دیگه محکم شد. ببین بچه اینجا دیگه باز نمیشه و محکم میشه. حالا اینجا دو سرنخ رو میتونیم قیچی کنیم. میبینین بچه ها به این شکل. یه مقدار نخ دیگه بردارین دوباره. خب و حالا ببینین هر کاری که این ور کردین رو روی این سر هم باید اجرایی کنین دقیقاً به همون شکل. ببینین فقط بچه ها بعد دقیقاً موازات، یعنی دقیقاً حالا نگاه کنین اینو که اینجوری نگه میدارین این قسمت از بافت به این شکله، بعد یه همچین شکلی هم این ور چیز کنین، درست کنین. ببینین این شکلی جای خودتون قرار بدین. بعد بگین که اوکی الان این به این شکل به وجود اومده، پس من نخم رو از یه همچین حالتی باید رد کنم. میبینین به این شکل. حالا دقیقاً همین کار رو که این ور کردیم اون ور هم تکرار کنیم. خیلی خب بچه ها اینم از این شکل به این شکل تکمیل شد. حالا اون دوتا حلقتون رو بیارین و وارد این دو سر کنین
به این صورت و این هم از این و اینم از دسته سه‌بعدی متحرکمون که هر وقت کیفی بافتین میتونین این رو به حلقه هاش وصل کنین. به حالا اگه بافت 5 تا 6 تایی داره وصل کنین. کلا این قرار آموزش باشه که هر وقت اگه به دسته سه‌بعدی متحرک احتیاج داشتیم به این ویدیو مراجعه کنین و ببافین و لذت ببرین. بچه‌ها اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، کامنت بذارین، یه کار کنین ویدیو بیشتر دیده بشه و اینکه منم انرژی بگیرم و ویدیو بیشتر و باحالی‌تر واسهتون بذارم. مرسی که تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.